در هوای ابری بر شیشه سرد مه گرفته به تو عشق می‌ورزم. دست می‌کشم بر گونه‌هایت، بر گونه‌های کسی که هرگز نیست، که هیچ وقت نبوده، که هیچ وقت نمی‌آید. درختان را آب می‌دهم، شاخه‌ها را هرس می‌کنم، میوه‌شان را مزه مزه. درختانی را که هرگز نکاشتم، درختانی را که هرگز نروییده‌اند. بی هیچ حرفی، بی هیچ عرضی به دار می‌کشندم برای اندیشه‌ای که نداشتم، کتابی که ننوشتم، شعری که نسرودم و یا چیزی که نپوشیدم، با طناب‌هایی که هرگز بافته نشده‌اند. بر پیشانیم دست می‌کشم و به شیارهای هنوز ننشسته فکر می‌کنم.